نوع اسپیتامین با تحقیق قضایی لطکوب ساکن 40 ساله این نوع غلامجان زویروف شروع کرده است. مستوره رحمتجانووا همسر زویروف به پایگاه خبری بامداد خبر داد که کارمندان پروکراتور روز 26 اکتبر به بیمارستان مرکزی نویه آمده طبیبان شعبه آسیب شناسی را پیرامون قضیه شور او پرسجو کرده است. خود غلامجان را هنوز پرسجو نکردند، ولی طبیبها به گفته خودشان بیانات دادند که بیمار خودش نه افتیده است، بلکه به احتمال زیاد لطکوب شده است. مگر کس افتیده یک باره 6 قبرغه‌اش می شکند. گفتند طبیبان بیمارخانه به کارمندان پروکراتور. خبر داد مستوره رحمتجانووا. پروکراتور نوع اسپیتامین تا حال رسما خبر آغاز تحقیق قضیه غلامجان زویروف را شرح نداده است و تصدیق یا رد نکرده است. این هم هنوز معلوم نیست که آیا در رابطه با این قضیه یگان پرونده گشودند یا نه. همچنین روز 26 اکتبر بلافاصله بعد نشر خبر لطکوب زویروف از یک سازمان حامی حقوق انسان تاجیکستان به بامداد خبر دادند که آماده‌اند حمایت حقوق او را به طور رایگان به عهده بگیرند. با گفته نزدیکان غلامجان زویروف، میلیساها که در قضیه لطکوب این ساکن اسپیتامین نیز بعد رسانه‌ای شدن این خبر فعال شدند، روز 26 اکتبر ناظر منطقوی بختیار که زویروف او را یکی از لطکوبگرانش مینامد به بیمارخانه آمده جبر دیده را ترسانیده طلب کرده است که از بیمارخانه برآید و اگر پرسجویش کنند گوید که خودم غلطیدم. پایگاه خبری بامداد روز 26 اکتبر خبر داد که غلامجان زویروف سال تولدش 1981 ساکن نوع اسپیتامین را 4 کارمند میلیسای این نوعیه لطکوب کرده 6 قبرغه‌اش را زده شکستند، ولی اکسپرت نوشته است که او گویا خودش افتیده باشد. به بالای این وقتی که طبیبان در بیمارخانه به وی داروی خوب خورانده بودند، کارمندان مقامات در آمده در خوابش امضای او را گرفتند که گویا وی با خلاصه اکسپرتیز راضی است و دعوایی ندارد.